دقت کردین وقتی داریم درباره عقایدمون صحبت میکنیم یه سری کلمه‌های نظامی زیاد استفاده میکنیم. میگیم از عقیدت دفاع کن، به اعتقاد من حمله نکن، از موضعت عقب نشینی نکن تو بحث. یکی داره مثلا با یکی مناظره میکنه، میگیم این در مناظره نابودش کرد، لهش کرد، ناک اوت شد، مشت و کوبید. And it would be good for him to go for a knockout. He needs to throw to Hillary the kind of questions. زبان رو میبینید، زبان خیلی جنگی، مبارزه‌ایه و این انگار تصادفی نیست، این دلیل داره. این از جمله به خاطر اینه که ما اصلا طرز فکرمون مثل سربازاست، مثل جنگنده هاست. وقتی داریم درباره عقایدمون و فکرمون و اینا صحبت میکنیم، درباره چیزی که بهش باور داریم فکر میکنیم، مثل سرباز فکر میکنیم و در واقع یعنی فکر خیلی نمی کنیم. چون سرباز چطوری فکر میکنه؟ سرباز کارش این نیست که فکر کنه، سرباز کارش این نیست که ببینه اینطوری درسته یا اونطوری درسته. سرباز کارش اینه که سرش رو بندازه پایین، کاری رو که از قبل مشخص شده بکنه. گفتن از اینجا باید دفاع کنی، باید از اینجا دفاع کنه. اینجا باید حمله کنی، باید اونجا حمله کنه. همیشه باید اصلا آماده مبارزه باشه. طرز فکر سرباز اینه. سولجر مایندست اینه. سرباز رو کسی ازش انتظار نداره که مثلا شک کنه. اصلا فاجعه است اگه سرباز بخواد وسط جنگ شک کنه، ببینه حالا این درسته یا اون درسته، این مسیر بهتره یا اون مسیر بهتره. و اگه یکم بهش فکر کنی عجیبه که ما درباره عقیده هامون همون سیس سرباز میگیریم. چون اگه اصلا به من بگی چطوری فکر کنم بهتره، برای اینکه فکرمو بهتر کنم چه کار باید بکنم، من میگم ذهن باز داشته باش، من میگم ذهن نقاد داشته باش، تفکر نقاد داشته باش، ذهن منتقد داشته باش. این ربطی به سرباز نداره، در حالی که زبان من در وقتی درباره فکرم صحبت میکنم و عقایدم صحبت میکنم همش جنگی سربازیه. نشون میده یه گیری هست اینجا. این سرباز بودن این طرز فکر درستی نیست، مخصوصا برای مایی که دنبال این هستیم که ذهنمون رو باز کنیم و میخوایم مطمئن باشیم که داریم به بهترین شکلی که میتونیم فکر میکنیم. این ویدیو هم درباره فکر کردنه. چند تا نکته است، چند تا یادآوری به خودم برای اینکه چطوری بهتر فکر بکنم. این بار بیشتر بر اساس یک کتابی به اسم طرز فکر پیشاهنگی، سکاوت مایندست. یه دفعه توی بی پلاس خلاصش کردیم. این دوباره یک نگاه دیگه است به اون کتاب. دوست داشتم برگردم دوباره ببینم که چه حرفایی میشه از این نویسنده یاد گرفت، از کتابش و از مصاحبه‌هاش این طرف و اون طرف. چون از این چیزایی که باید هی دوباره بازنگری کنید، یه به نظر من باید هی دوباره مرورش بکنم، ببینم که چطوری میتونم نظری رو قضاوت بکنم، نظر خودم رو ارزیابی کنم، داوری بکنم. اون کتاب حرفش در یک جمله این بود که سرباز نباشیم، طرز فکر سرباز نداشته باشیم، به جاش طرز فکر پیشاهنگ داشته باشیم. پیشاهنگ اونیه که پیش از سربازا میره جلو، پیش از هنگ فکر کنم منظورشه دیگه، پیش از کاروان میره جلو. حتی گفت الا یا خیمگی خیمه فروهل که پیشاهنگ بیرون شد ز منزل. گفت و پاشو چادر مادر رو جمع کن، پیشاهنگ رفت، ما هم باید دنبالش بریم. پیشاهنگ یکی که دنبالش میرن، پیشاهنگ زودتر از کاروان میره، زودتر از سپاه میره که یه سر و گوشی آب بده ببینه راه چیه، چاه کجاست، کجا سرپایینی، کجا سربالایی، کجا دره است، کجا باطلاق. قبل از عملیات یا قبل از سفر میره شناسایی میکنه، میره اسکاوت میکنه. و این آدم اگه خود بهش فکر کنی خب مشخصه که نمیتونه مثل سرباز فکر کنه، بگه نه من میدونم که راه اینه و چاه اینه و از این ور باید رفت. اگر میدونستی که اصلا تو لازم نبودی، که اصلا کار تو اینه که با ذهن باز بری بررسی کنی، شناسایی کنی، آماده باشی یه چیزایی رو ببینی که فکر نمی‌کردی اونجا هستن، ولی ببینی اونجا هستن و بحث نکنی که اینا نباید اینجا باشن. بگی خب این اینجاست، پس ما باید یه کار دیگری بکنیم. کنجکاو باید باشی، ذهن باز داشته باشی، آماده باشی که با واقعیت هر چیزی که هست روبرو بشی و بر اساس اون موضع تو عوض کنی، نقشت رو بازبینی بکنی، حتی اگر چیزی باشه که از قبل انتظارش رو نداشته باشی. تو این دام تکراری و البته طبیعی نیفتی که بخوای اون چیزی رو که فکر میکنی درسته یه طوری توجیه کنی. چون سرباز اینطوریه دیگه، سرباز یه چیزی رو فکر میکنه درسته و اگرم بخوای باهاش بحث بکنی شروع میکنه توجیه کردن، این که باید توضیح بده چرا اونی که من فکر میکنم درسته حتما درسته. در حالی که ما میخوایم اینطوری نباشیم، میخوایم آماده باشیم که نظرمون عوض بشه. مشخصه من فکر میکنم این خیلی حرف مهمیه. فکر میکنم
در دنیایی که مخصوصاً از نظر سیاسی خیلی قطبی دو قطبی شده خیلی مهمتر هم هست این کتابه. برای همین شاید روی من خیلی تأثیر زیادی گذاشت، حداقل روی این که بدونم چه جور ذهن و ذهنیتی میخوام داشته باشم. این که حالا چقدر تونستم یا نتونستم البته که مسئله دیگریه. حالا اینجا درباره خود کتابه نمیخوایم صحبت کنیم، یه بار چیزایی رو که از اون فهمیده بودیم پادکست کردیم. اینجا میخوایم یه خورده بگیم که اصلا چنین کاری رو کردن به چه جور مشکلاتی ممکنه بخوره و حالا چی؟ چون حالا فهمیدیم که اینطوری خوبه و بهتره که باز باشیم و آماده تغییر باشیم و بر اساس شواهد و عینیت ها تصمیم بگیریم و اینا، ولی از کتاب که بیای بیرون تو دنیای واقعی خب خیلی وقتا نمیشه، سخت میشه. میخوایم ببینیم اون جاهایی که سخت میشه رو چه باید کرد. مثلا کجا سخت میشه؟ اون جایی که اگر بریم از روی شواهد نتیجه بگیریم یه چیزی میرسیم، به یه جایی میرسیم که مثلا لابد حرف درست و نظر درست و کار درست اونه، ولی یه چیزای دیگری، یه نیروهای دیگری هم هست که میکشتمون سمت نتیجه دیگری، سمت تصمیمی یا ایده متناقضی. نه نیروهایی که شر باشن، صداهای شیطانی باشن، یه چیزی باشه که معلوم باشه نباید بهش گوش داد، نه، اتفاقا خیلی نیروهای انسانی، خیلی گزینه‌های شاید اخلاقی تر در نگاه اول، خیلی همدلانه تر جلومون بیاد. اونا رو چه کار کنیم؟ یعنی اینجاست که جالب میشه دیگه. میخوایم ببینیم ایده های این خانم جولیا کلف که گفتم پادکستم داره، پادکست خیلی خوب، پادکست الان متوقف شده ولی پادکست خیلی خوبی بود، میشه گوش داد، این کتابش رو میشه خوند و اینا. میخوام ببینیم که این ایده ها برای این جور موقعیت ها چی بهمون میگه. میخوایم بریم چند تا مثال ببینیم که این ایده های خانم جولیا کلف در دنیای واقعی چطوری کار میکنه، چجوری میشه ازش راهنمایی گرفت برای قضاوت و تصمیم گیری و اینا. کجا مثلا بذار یک مثالی بزنم، 2-3-4 تا مثال داریم، هم مثال از خود ایشون داریم که این ور اون ور زده، هم مثال تاریخی میزنم، هم یه خورده از مثالهای مربوط به تاریخ خودمون میزنم وسط ویدیو، به نظرم کمک میکنه. اولین داستان رو بذار اینطوری شروع کنیم. یک روزنامه‌نگاری، یه روزنامه‌نگار جوون یا دانشگاه اومده بیرون و خیلی هم دوست داره که روزنامه‌نگار خوبی بشه و وفادار به عینیت و به فکت و اینها. میخواد بره گزارش بده. یه روز بهش میگن که در این شهر آب آلوده شده، رودخونه آلوده شده، رودخونه که وسط شهر میاد رد میشه آلوده میشده، مردم مریض شدن، سلامت بچه ها مخصوصا خیلی آسیب دیده، یک عده‌ای هم جونشون رو از دست دادن و میخوایم بررسی کنیم. خیلی از مردم میگن که این کارخونه‌ای که اینجا هست این آلاینده ریخته توی رودخونه و مردم میخوان که این کارخونه تعطیل بشه. صاحبای کارخونه هم وایسادن میگن نه ما طبق مقرراتیم و اتهامات همه بی اساس و اینا. سردبیر به اینشون میگه که شما برو دنبال حقیقت، برو دنبال فکت، عینی باش، ابجکتیو باش و برو هر جایی که حقیقت و داده ها تو رو برو همونجا از اونجا گزارش بده. ایشون هم شروع میکنه با هیجان و اضطراب و اینا و میره و بعضی آلودگی رودخونه رو بررسی میکنه و مصاحبه میکنه و با مدیرای کارخونه و با مردم و داستان مردم رو گوش میده و احساس خشم و همدردیش هم کم کم بیشتر و بیشتر میشه که مشخصه خب کارخونه سران زر و زور و تزویر و اینا مقصرن دیگه و من باید از ساکنان شهر حمایت کنم. شروع میکنه مقاله رو نوشتن که این خسارت هایی که به جامعه خورده تقصیر ایناست. آماده است که مقاله رو منتشر بکنه. یاد یکی از سخنرانی‌های یکی از استادای روزنامه‌نگاریش میفته درباره همین ذهنیت پیشاهنگ، ذهنیت چشم باز داشتن. به جای اینکه از یه دیدگاه خاص دفاع کنی، تمرکز بکنی روی اینکه روزنامه‌نگار خوب باشی، یعنی پیشاهنگ باشی، یعنی همیشه وضعیت رو بخوای از هر زاویه‌ای بررسی بکنی، نه اینکه مثل سرباز آماده باشی از اون موقعیتی که گرفتی دفاع بکنی. و یادش میاد که این ذهنیت برای ارزیابی موقعیت‌های مخصوصا اخلاقی خیلی مهمه. با این دید میره گزارشش رو دوباره بررسی میکنه. سوال از خودش میپرسه که من آیا به اندازه کافی ابجکتیو بودم، عینی بودم، حواسم به داده ها بوده، آیا اجازه ندادم که احساساتم و تمایلم به حمایت از سلامت مردم و جون بچه ها و اینا قضاوتم رو مخدوش بکنه. و به نظرش آمد که درباره شرایط کارخونه به اندازه کافی تحقیق نکرده. رفته توی این داستان این که مدیران سودجوی کارخونه
چنین کردن چنان کردن و اون احساس و خشمش جلوی این که بره راستی آزمایی بکنه رو گرفته. برگشت دوباره سر گزارش و برگشت کارخونه و این بار با ذهنی بازتر و صحبت کرد و گزارش‌ها رو دید و مدرک رو دید و اینا و متوجه شد که خب این کارخونه سال پیش یه سیستم فیلتریشنی گذاشته، سیستم جدیدی آورده نصب کرده، بعدم یک سیستم کوالیتی گذاشته که بیان مقررات محیط زیستی رو بررسی بکنن که دارن رعایت میکنن و بعدم فهمید که آره مثلا یک کارخونه بالادست اینا هست که اونا انگار مواد شیمیایی رو میریزن توی رودخونه، منتها به دلایلی کسی به اونا توجه نکرده خیلی. این شده که اینا اتهام اومده روی اینها و انقدرم جو احساسی بوده که دیگه اتهام روی اینا مونده و هیچ کار بالا گرفته. بعدش هم دید اصلا تمام قصه هم از آب نیست، خود خاک منطقه هم یک آلودگی ناشناسی داره. یعنی رنج مردم واقعی هست ولی علتش اونقدری که اول به نظر میرسید ساده نیست که بگی مال این کارخونه‌ایه که سرانش مثلا حالا بدنام هم هستن توی مردم. میرسه روزنامه‌نگار سر دوراهی دیگه، میگه من باید حالا از مردم شهر حمایت کنم که انقدر تحت تاثیر داستاناشون قرار گرفتم، یا اینکه باید پایبند باشم به حقیقتی که یه مقدار پیچیده تره و از اونی که اول به نظر میرسید هم گنگتره و تصمیم میگیره که طرز فکر پیشاهنگی رو ادامه بده و از حقیقت حمایت بکنه، حتی اگر یه مقداری ناخوشایند باشه، یعنی به اندازه کافی هم رضایت بخش نباشه. مقاله رو بازنویسی میکنه و دو طرف داستان رو این دفعه ارائه میده و هم رنج مردم شهر رو، هم وضعیت کارخونه رو، هم نقش احتمالی عوامل دیگه و انتشار خاک و اینا و آلودگی خاک و اینا و نهایتا خب مقاله رو که منتشر میکنه طبعا جنجال هم میشه دیگه. من میتونم تصور کنم که خیلی هم فوش بهش بدن، خیلی هم برگردن بگن که خریدنش، اصلا اجازه نمیدن مدیران کارخونه که حرفی علیهشون منتشر بشه. معلومه که رسانه‌ای که بخواد کار کنه باید نتیجه بگیره که تقصیر اینا نیست، معلومه که به سفید شویی میفته. این ذهنیت‌ها به وجود میاد، برای ما آشناست دیگه. حتی ممکنه که بگه من که میدونم که مدیرای این کارخونه آدمای سالمی نیستن، من کار کردم اونجا دیدم مثلا اینا چه میدونم بیمه رد نمیکنن، کارگر غیر قانونی دارن، اینا رانت دارن و همه اینا ممکنه درست باشه. اما موضوع این گزارش که اینا نبوده، که موضوع این گزارش آلودگی آب بوده. اون چیزی که اتفاقا جامعه باید از خبرنگار بخواد، اصلا فانکشن خبرنگار در جامعه اینه، یک فانکشنش اینه، نه اینکه بره سمت درست تاریخ رو پیدا کنه که بگه کیا آدم بدان کیا آدم خوبان. کارش اینه که در بیاره که این کارخونه آب رو گلالود کرده یا نکرده و اگه کرده آیا مهمترین عامل آلوده کردن آب این بوده یا عاملای دیگه هم بوده، چشم ما رو به اون باز بکنه. و اتفاقا همین کارم هست که در دراز مدت نتیجه بهتری داره. منتها طول میکشه، زمان میبره که به اون نتیجه بهتره برسه. این رویکرد مبتنی بر شواهد طول میکشه، جوابش اون خشم ناگهانی رو نمیتونه کمکی بهش بکنه، ولی میتونه اتفاقا کمک کنه این مقاله که شهر یک اقدامات معنیدارتری انجام بده. شهرداری بگه که برید یک تحقیق جامعی مثلا بکنید، همه منابع احتمالی رو بررسی کنین، هم بهداشت محلی رو، هم دفع زباله رو، هم کارخونه های بالادست. و یعنی حرف چیه؟ حرف اینه که اینطوری نیست که اگر بگیم که این کار داریم میکنیم یعنی از کسی حمایت نکردیم. در دراز مدت خیرش به همه میرسه. در کوتاه مدته که به نظر میرسه که شما اون روحیه حمایت کردن و اینا رو کنار گذاشتی، میگه نه این سنگ شده، فقط به داده ها چسبیده، روحیه حمایت نداره. نه، میگه این عینیت و حمایت متضاد همدیگه نیستن، میتونن با همدیگه کار کنن ولی ممکنه نتیجهشون آنی نباشه، خیلی سریع نباشه. یه مثال بود برای اینکه خورده بیشتر بفهمیم داریم درباره چه موقعیت‌های متناقضی صحبت میکنیم. حالا یه مثال دیگه. فکر کن شما توی خیریه کار میکنی که میگن توی این خیریه کسایی فقط ما بهشون کمک میکنیم که مثلا پدر خانواده در تصادف اتومبیل از دنیا رفته باشه و اینا هم منبع درآمد دیگری نداشته باشن، یعنی خیریه دیگه‌ای بهشون کمک نکنه. خب این مثال دیگه من از خودم دارم میگم، این مثال اصلا تو هیچ جای کتابای این خانم و اینا هم نیست. من خودم توی همچین موقعیتی بودم. به خاطر اینکه بعد شما باید انتخاب کنی که خب بعد شما پرونده ها میاد دستتون، شما باید بگی که ما به این خانواده میتونیم کمک بکنیم، به این خانواده نمیتونیم کمک بکنیم. یه پروتکلی هم داری دیگه.
یه پرونده یه خانواده میاد دست شما و شما میبینی که خب اینا خیلی گرفتارن، 3 تا بچه هستن، پدر خانواده هم در تصادف مثلا کشته شده، ولی اینا مثلا از یه خیریه دیگه دارن کمک میگیرن. شما به وضوح میبینی که اینا بسیار بسیار نیاز دارن به کمک شما، ولی طبق پروتکل داده هایی که شما داری و عینی وقتی بررسی میکنی، اینا نباید این کمک بهشون تعلق بگیره. تصمیم میبینید تصمیم راحتی نیست. اینطوری نیست که بگیم که خب مشخصه اون کار که کار بدیه. نمیگم یه تصمیم اینی که به خانواده کمک کنی، یکی اینی که مثلا جیب خیریه رو بزنی، مثلا یه پولی اختلاس کنی. اینطوری نیست. شما اصلا وظیفه خودت میبینی که به اینا کمک کنی. واقعا هم باید قلبت از سنگ باشه که وسوسه نشی که کمکشون بکنی، چون نیازمندیشون رو متوجه میشی و میفهمی که اینا خب نیازمندن دیگه. طرز فکر سرباز چی میگه توی این موقعیت؟ طرز فکر سرباز دنبال جواب نیست، جواب رو از قبل داره. یعنی میگه که خب این خانواده و این مادر تنها و این 2 تا بچه و اینا نتیجه مشخصه. کی میتونه دلش رو سنگ کنه و از بهتر شدن شرایط اینها حمایت نکنه؟ نتیجه که از قبل معلومه. بریم براش دنبال شواهد بگردیم، بریم ببینیم نتایج این ارزیابی رو چطوری میشه دستکاری کرد که به نفع این خانواده باشه و بتونه این کمک رو از ما هم بگیره، از مزایا استفاده کنه. حالا برگردیم توضیحات خانم گالف رو یادمون بیاد. ایشون میگفتش که طرز فکر سرباز تلاش ذهن برای اینکه در جهتی که از قبل انتخاب کرده یا براش انتخاب کردن شواهدی پیدا بکنه. نتیجه خاص رو میدونه، میخواد تاییدش کنه یا میخواد ردش کنه دیگه، فقط باید شواهد رو برای اون پیدا کنه. سوالی که میپرسه اینه که میتونم این رو بپذیرم؟ میتونم به نتیجه‌ای که احساساتم تایید میکنه به اون برسم؟ شواهد برای کافی راهی وجود داره که بتونم هر شواهدی که میتونم پیدا کنم که اون نتیجه رو بهش برسم؟ یعنی چی؟ یعنی نتیجه رو از قبل پذیرفتم، من میخوام که کمک بکنم، دنبال شواهد میگردم که کمکم بکنه که کمک کنم، تصمیمم رو درست بکنه. این یک نگرش خیلی قویه. یه مثالی هم زدم که دیگه واقعا معلومه که انتخاب توش ساده نیست. ما داریم از یک باوری، از یک موقعیتی دفاع میکنیم که چیز ارزشمندی هم هست اتفاقا توش. موقعیت طوری که میگیم برای نجات این بچه ها و این خانواده تصمیم بگیریم، باور کنیم که اینها شرایط دریافت این کمک ها رو دارن. جالبم هست واقعا اون جایی ما خیلی سریعتر و مستقیمتر میریم سراغ طرز فکر سرباز که یه خورده این موقعیت حساسه. اینو در تحقیقات وسیع روانشناسی هم دیدیم. وقتی که شرایط حساسه، اصلا طرز فکر سرباز رویکرد پیشفرض ماست برای استدلال کردن. وقتی که مثلا درباره مسائل اخلاقی داریم تصمیم میگیریم، وقتی درباره مسائل سیاسی داریم نظر میدیم، یا وقتی که پای منافع مادی خودمون وسطه و البته خیلی جاهای دیگه، ولی این 3 جا مخصوصا خیلی زیاد میریم اون سمتی. یه جور دیگه هم میشه اینو دید، میشه اینو به عنوان کار کردن مکانیزم دفاعی توجیه دید. مکانیزم دفاعی توجیه، رشنالایز کردن. این یه چیزیه که فروید معرفیش کرد و گفتش که این یه کاریه که ما میکنیم وقتی که اون دلیل واقعی و زیربنایی که داریم ممکنه ناراحت کننده باشه یا از نظر اجتماعی غیر قابل قبول باشه. برای اینکه اونو نگیم، رفتارمون رو یا افکارمون رو یا احساساتمون رو میریم یه جور دیگری توجیه میکنیم یا توضیح میدیم، یک ظاهر منطقی یا عقلانی بهش میدیم. توجیه کردن به همون اجازه میده که مثلا از عزت نفس خودمون محافظت کنیم یا از احساس گناه یا از احساس شرم خودمون رو در امان بداریم، حفظ کنیم با توضیحات منطقی ولی نادرست. مثل وقتی که مسابقه رو میبازیم، مثلا داور اینطوری بود، داوری اونطوری بود، زمین اینطوری بود، آب بارون اونطوری، دلایل اینطوری، امتحانو خوب نمیدی، میگی که معلم مثلا منصف نبود و این به ما کمک میکنه. این کمک میکنه اضطرابمون و استرسمون رو کم بکنه. یک توضیحاتی میده که به نظر قابل قبول میان، هرچند لزوما درست نیستن. کمک میکنه که از عزت نفسمون محافظت بکنیم، بالاخره احساس ناکافی بودن نکنیم، احساس گناه نکنیم. یه بهانه‌هایی میده که کارمون رو قابل قبول تر میکنه
و تعارضاتمون رو هم راحت حل میکنه. یعنی یه سری ناهماهنگی شناختی ممکنه به وجود بیاد دیگه، ما یک اقداماتی داریم، دلایلی کردیم، این حرفا دلایلی داشتیم براش، اینا با همدیگه ناهماهنگ هستن، با اینا سعی میکنیم یه هماهنگی مصنوعی هم اونجا ایجاد یعنی در نظریه روانکاوی توجیه کردن یکی از مکانیزم های دفاعی بالغتر هست، استفاده ازش میکنیم، به همون اجازه میدی که یک سطحی از خودآگاهی و درون نگری هم داشته باشیم، مخصوصا اگر که کاملا مسلط نباشیم به انگیزه های واقعی زیربنایی خودمون. یعنی اونم هست، اونم اینجا در حال کار کردن هست، اینم میبینیم. حالا این توضیحات پایه‌ای رو داریم درباره طرز فکر سرباز و طرز فکر پیشاهنگ و اینا. حالا بریم ببینیم که این طرز فکر سرباز در عمل چطوری کار میکنه. یعنی وقتی میخوایم درباره یه چیزی قضاوت بکنیم، در عمل چه اتفاقی میفته که میگیم طرز فکرمون طرز فکر سرباز شده. در دو مرحله کار میکنه. یکی اونجایی که داریم شواهد رو جمع میکنیم، یکی اونجایی که داریم شواهد رو ارزیابی میکنیم. در هر دوتای اینها میاد و اثر میگذاره. در جمع‌آوری شواهد چطوری کمک میکنه؟ چطوری دخالت میکنه؟ میاد یه کاری میکنه که ما دنبال اون شواهدی بریم که از اون باور ترجیحی ما حمایت بکنن، دنبال اون چیزایی که باور ما رو تضعیف میکنن نریم. مثلا شما یه همکاری داری که فکر میکنی اگه بری سراغ اون این بهت کامنت منفی زیاد خواهد داد. یک دوستی داری که میدونی کارتو تایید نخواهد کرد اگه باهاش صحبت بکنی، بازخوردش احتمالاً بازخورد دقیقی هست، بازخورد مفیدی هم هست، ولی بازخورد منفیه. بر همین شما سراغش نمیری، شما داده از اون آدم نمیگیری، شما اصلاً کارتو به اون آدم نشون نمیدی. یعنی اصلا توی جمع کردن داده ها شما از اول دنبال نتیجه هستی، نتیجه‌ای که میخوای و میدونی که تایید میخوای، میدونی که میخوای که کاری که داری میکنی مورد تایید باشه، اوکی باشه، درست باشه. یه طوری دنبال شواهد میری که به اون برسی تو جمع کردن شواهد. یه جای دیگه هم وارد میشه توی ارزیابی شواهد. یعنی شما اصلا استاندارد تو برای اینکه ارزیابی کنی این اطلاعاتی که جمع میکنم چقدر معتبر هست یا نیست، استاندارد تو عوض میکنی. برای چیزایی که ممکنه باورت رو تضعیف کنه استانداردت خیلی سخت گیرانه است. از اون طرف اگه یه چیزایی ببینی که باورت رو تایید میکنن شلوول همینطوری قبول میکنی، خیلی مهربون و خیلی آسونگیر میشی. مثلا من فکر کنم بادمجون نمیخورم، بعد هرچی تحقیقات و مقاله در بیاد بگه مثلا بادمجون بی ارزش، بی خاصیت، بی مصرف ترین غذاییه که انسان میتونه بخوره، من در جای اینو میپرم، یه اسکرین شات میگیرم، لینکشو میفرستم واسه همسرم، بیا دیدی مثلا دانشمندا گفتن بادمجون غلطه. دیگه حالا کاری ندارم این مقاله رو مثلا بیا تو .com منتشر کرده، یه نوبادی تو توییتر مثلا یه رشته توییتی درباره‌اش نوشته. خب این چه اعتباری داره؟ چه اهمیتی داره؟ من مکانیزمای ارزیابیمو در برابر این شل میکنم. از اون طرف ولی اگه یکی بگه که هفته یه بار اگه بادمجون بخوری واسه فلانت خوبه، من میگم نه، اینو باید ببینم اینو کدوم ژورنالی چاپ کرده، کی نوشته، کی تاییدش کرده. بعدش هم اصلا با دانشمندا هر روز یه چیزی میگن. یعنی استانداردم برای چیزی که قبولش ندارم یا دوست ندارم قبول داشته باشم خیلی سختگیرانه تره و برای چیزی که تایید میکنه قضاوت پیشندیشانه من رو خیلی شلتر و راحتتر استانداردن. یعنی در هر دو مرحله جمع‌آوری شواهد و ارزیابی شواهد من با سوگیری و تعصب خلاصه میام و این طرز فکر سرباز رو پیاده میکنم. چرا این کارو میکنم؟ چرا مخصوصا در یک سری شرایط مشخصی خیلی بیشتر میریم سمت این طرز فکر سرباز؟ جاهایی که انگیزه های احساسی یا اجتماعی داشته باشیم برای یک جواب مشخص، یا پای پول وسط باشه، پای منافع مالی وسط باشه، خیلی سخت میشه برامون پرهیز کردن از طرز فکر سرباز. برای همینم میگن یکی رو که پول میگیره نفهمه نمیتونی قانعش کنی، نمیتونی نظرش رو عوض بکنی. پول میگیره که نفهمه، چون پای انگیزه های مالی وسط، داره به این اشاره میکنه. یا خیلی معمولتر و گسترده ترش سوگیری تأییدی دیگه، میخوایم اون چیزی رو که فکر میکنیم درسته واقعا درست باشه، حالا شواهد هر چی که هست.
مخصوصا این برای آدمایی که با تجربه ترن و بیشتر میدونن خطرناکتر هم هست. قبلا دیدیم نمونه ها شده که سخت تر هم هست که فرضیاتشون رو بذارن کنار و تازه از نو به چیزی فکر کنن و اینا ممکنه در مراحل مختلف وارد بشه، در جستجوی اطلاعات برن به سمت اطلاعاتی که فرضیه‌شون رو تایید میکنه، تبعیض داشته باشن در جذب شواهد، هر اطلاعاتی رو که میبینن با دیدگاهی به سمت توجیه فرضیه تفسیرش بکنن، مخصوصا وقتایی که مسئله اخلاقیه، یعنی مسئله رو خیلی اخلاقی میبینیم. شرایط قطبی شده اخلاقی خیلی مستعد بروز این رفتاره. قضاوت‌های زیربنای این احکام اخلاقی معمولاً به جای اینکه با استدلال آمده باشن با احساسات هدایت شدن. یه نمونه اینو توی اون مثالی که زدم برای خیریه داشتیم دیگه. مخصوصا وقتی که من بر خودم مسئولیت اخلاقی قائل میشم که مثلا کمک بکنیم به این یا نکنیم، دیگه خیلی سخته که بخوام مثلا طرز فکر پیشاهنگی داشته باشم و بچسبم به شواهد و به داده ها و عینی فکر بکنم و این حرفا. یکم بریم سراغ توصیه های عملی تر، ببینیم که چه کار باید بکنیم که پیشاهنگ بشیم، مثل پیشاهنگ فکر بکنیم. چه کار بکنیم که سوالمون به جای اینکه این باشه که چطوری این مثلا میتونه درست بشه، این باشه که آیا این اصلا درسته یا نه، آیا حقیقت داره یا نه. نگیم مثلا میتونم اینو چی لازم دارم که باورش کنم، نه، بگیم کار پیشاهنگی بکنیم، بگیم که نقشه برداریم، میخوایم بریم ببینیم چی هست اصلا، میخوایم شواهد رو جمع بکنیم، واقعا بفهمیم چی به چیه. این اطلاعات جدید بر ما اطلاعات و ارزشمند، فارغ از این که برای باور ما خبر خوبیه یا خبر بدیه، تاییدش میکنه یا ردش میکنه. به هر حال اطلاعاتیه که و به یک اندازه مهمه هر کدوم اینا که باشه. توی روانشناسی بهش میگن تفکر فعالانه، تفکر با ذهن باز، بدون تعصب و بدون سوگیری بگردی دنبال شواهد و بعداً نتیجه رو که میگیری اعتمادت به اون نتیجه رو با شواهدی که اونطوری پیدا کردی تنظیم بکنی. حتی وقتی که احساسات و اخلاق هلت میدن به سمت طور دیگری فکر کردن، احساسات و اخلاق هلت میدن به سمت کمک کردن به آدم نیازمند، بازم داریم میگیم بهتره که این فکره رو داشته باشیم و نذاریم تمایلمون به حمایت کردن کار درست رو بگذاره کنار. اگرم تناقضی میبینیم، حالا این اگرم سوال پیش آمد که مثلا خب چه کار باید بکنیم، به خاطر اینکه میگه وقتی تناقضی به وجود میاد نباید کار درست رو بذاریم کنار، باید مسئله رو سیستمی ببینیم. مثلا اگر میگی که خب آقا این اینطوریه که به اینا واقعا باید کمک کرد ولی قوانین ما اجازه نمیده، خب این شاید به این معنیه که قوانینت اشکالی داره. اگر مسئله رو سیستمی ببینی میفهمی که خب پس شاید من باید قوانینم رو اصلاح بکنم، بهترش بکنم که نفعش در دراز مدت به آدمهای بیشتری برسه. این واقعا مهمه، این چون موقعیتایی که در زندگی روزمره باهاش مواجه میشیم و اینا همه یه حدی از پیچیدگی رو دارن، یه تناقضی توشون میاد که سختشون میکنه، وگرنه کار درست رو کاغذ معمولا میدونیم، تقریبا همیشه میدونیم. اینجاها هم هست که حرف به نظرم جالب میشه که داستان اینه که باید اهمیت این عینیت رو، ابجکتیویتی رو بفهمیم. اصل داستان فهمیدن اینه که این چقدر چیز مهمیه. نگه داشتن حس کنجکاوی، متعهد موندن به دقت، به دقیق حرف زدن، دقیق صحبت کردن چقدر مهمه. اینکه تلاش کنی قبل از اینکه قضاوتی داشته باشی شواهد جمع کنی. هر چقدر قضاوتت به نظرت درسته، قضاوتت رو با شواهد، حداقل وقتی ارائه میکنی به دیگران با شواهد ارائه کنی، نخوای روی احساساتشون اثر بگذاری، بلکه کمک کنی که شواهدی بهشون بدی که اونا هم بتونن با طرز فکر کنجکاوانه ارزیابی خودشون رو داشته باشن. خیلی وقتا ما وقتی میخوایم یه چیزی رو برای کسی توضیح بدیم احساسات رو هدف میگیریم و این خودش ما داریم کار رو اصلا تو مسیر غلط میندازیم دیگه. به جای اینکه کمکش کنیم داده های قابل اعتماد جمع بکنه، به جای اینکه تشویقش بکنیم اون رو مثلا همونطور که خودمون رو میکنیم که فرضیاتش رو بره چک بکنه، میذاریم ولی بیشتر توی فشارهای اخلاقی و احساسی هم خودمون رو هم دیگران رو موقعی که میخوایم که به قضاوتی برسن. این خیلی چیز به نظرم خطرناکیه، با اینکه نتیجهش در کوتاه مدت ممکنه
اصلا آزاردهنده هم باشه که من لازم داشته باشم این همه توضیح بدم، دقیق صحبت بکنم برای یه قضاوتی که واضحه، من میدونم قضاوت درست چیه، ولی در دراز مدت این بسیار چیز مهمیه. حتی دیگه من مثالایی که زدم تکرارش نمیکنم، حتی برای کارهای خوبی که دیگه خوب بودنش واضحه یا قضاوت‌های منفی که منفی بودنشون مبرهنه، واقعا پایبند بودن به روش درست خیلی در دراز مدت نفعش بیشتره از اینکه یه کاری کنیم که به نتیجه درست برسیم خیلی سریع از روش نادرست. این یعنی چی؟ یعنی استدلالمون مبتنی بر شواهد محکم و دقیق و قابل اعتماد باشه. این یعنی چی؟ یعنی که ادعای وقتی میکنیم اغراق نکنیم، حتی اگه حرفی که داریم میزنیم درسته، قطعاً میدونیم که درسته، با داده نادرست یا نادقیق یا دروغی یا اغراق شده حرفمون رو نزنیم. ما برای اینا مثال تاریخی داریم که جلوی چشممونه، ما به عنوان جامعه اثر منفی اینو دیدیم، یه خورده بهش فکر کنیم. در سالهای اخیر خیلی پژوهش شده درباره مثلا تعداد کشته شده های قبل از انقلاب، مثلا تعداد شهدای 17 شهریور، و نتیجه‌ای که گرفتن اینه که اصلا از روی همین آمار بنیاد شهید و اینا که تعداد کسایی که در اون روز کشته شدن خیلی کمتر از عددیه که انقلابی‌ها اون موقع اعلام کردن. و هر وقتی که شما اینو بگی یه بحثی که به وجود میاد اینه که پس تو میگه آدم نکشتن، پس جون آدما مثلا بی اهمیته، در حالی که اینا هیچ به اون معنی نیست. این ادعا فقط به این معنیه که تعداد آدما مثلا انقدر، من عدد نمیگم چون الان عدد جلوم نیست، ولی تعداد آدما انقدر، در حالی که اون موقع ادعا کردن تعداد آدما انقدر بیشتره و اون ادعا رفته و همه جا منتشر شده و اثرگذاری هم داشته. اینکه تعداد آدمی که کشته شده جان تک تکشون عزیز بوده و کشتن تک تکشون محکومه یک مسئله جداییه. اما انقلابی‌ها فکر کردن چون حکومت ظالمه، چون آدم کشته شده، اوکیه که تعداد کشته ها رو بیشتر بگیم. چون ساواک بده، اوکیه که بگیم، به دروغ بگیم صمد بهرنگی هم ساواک کشته، تختی هم ساواک کشته، جلال آل احمد هم ساواک کشته، شریعتی هم ساواک کشته. و تاریخ داره جلوی چشم ما بهمون نشون میده که درست نیست. شما نباید روش درست رو، نباید قربانی نتیجه‌ای بکنی که فرض کن به لحاظ اخلاقی و احساسی و هزار دلیل دیگه میدونی نتیجه درستیه، نباید از روش درست به اون سمت بری. در دراز مدت این بومرنگ تو صورت خودت هم میخوره و اثرش ممکنه خیلی دیر و دیگه دیرتر از اینی که واقعا به دردت بخوره متوجه بشی. و خیلی عجیبه که تا همین امروز هم داوری درباره اینا همچنان گره خورده به داوری سیاسی و اخلاقی، همچنان خیلی ابجکتیو نیست. خیلی از زمانی که خیلی انقلابی بودن میگفتن ساواک اینا رو کشت، بعدن که انقلابی نبودن میگفتن نه ساواک نکشت. با مثال که میبینیم ملموس‌تر میشه. همچنان سراغ دادهه نرفتن، سراغ فکت نرفتن، سراغ عینیت قصه نرفتن. کار سخت اینی که پیامدهای اخلاقی گسترده تری که حرف و نظرمون داره رو بهش توجه بکنیم، بفهمیم در دراز مدت خیر جمعی در چیه، در پایبندی به حقیقت یا در اینه که اون چیزی رو که میدونیم بده یا فکر میکنیم بده بد یا بدتر نشون بدیم. در کار سیاسی، در کار خیریه، در قضاوت‌های شخصی و روزمره و اینا به نظرم چیزاییه که کمکمون میکنه دیگه. یعنی آماده باشیم برای بازنگری، آماده باشیم اگه اطلاعات جدیدی آمد انعطاف پذیری داشته باشیم که قضاوتمون عوض بشه. به نظر من این خیلی طبیعیه، پیشاهنگ باید هم اینطوری باشه. ذهن پیشاهنگ نمیتونه وایسه یه جایی شمشیر بزنه همیشه بگه نه همینه و جز این نیست. خیلی عجیبه 28 مرداد 32 مال 70 سال پیشه دیگه. خیلی آدم هستن که درباره رویداد سیاسی 70 سال پیش نظرشون 1 میلیمتر جابجا نشده. شما فکر کن از این اتفاقات چند بار اسناد و اطلاعات جدید آمده بیرون، ولی خیلی ها میبینی با همون استدلال و حرفای 50 سال پیش دارن دربارش صحبت میکنن. یا اینکه چیزی که به نظرم مشهودتره اینی که قضاوتشون دربارش اصلا مستقل از فکت و داده و سند و اصلا بر اساس اینا نیست، بر اساس علاقمندی و تشخیص سیاسی امروزشونه. این نقطه مقابل طرز فکر پیشاهنگیه. این دیگه اینه که شما سپاهتو انتخاب میکنی دیگه، میری تو اون سپاه شمشیر میزنی هر چی که باشه،
هر چی که اون فکر میکنی که در راستای موضع امروز اون سپاهه، شما شمشیر همونو میزنی دیگه، اصلا ارتباط تو با فکت و با واقعیت و اینا قطع کردی. این طرز فکر سرباز در بالاترین درجه. شما خیلی چون شاه رو دوست داری یا چون خیلی مصدق و قبول داری یه چیزی رو پذیرفتی و دیگه هر چی سند و داده تازه در بیاد، از آمریکا بیاد، از شوروی بیاد، از انگلیس بیاد، اصلا شما صفر نشستی، چیزی در شما عوض نمیشه، چون اساسا قضاوتت رو مستقل از داده ها و شواهد و اینا انجام دادی، آماده بازنگری هم نیستی. اینا که موضوعات تاریخیه، در واقع طرز فکر پیشاهنگی توش داشتن یه هوا باید سرراست‌تر باشه، مخصوصا موضوع 70 سال پیش. سخت و دشوار، پیچیده، اون جایی که میبینی اگه بخوای مته به خشخاش بذاری نمیتونی کمک کسی بکنی که کمک تو لازم داره، نمیتونی کار خوبه رو بکنی. کار خوب کردن با کار درست کردن در مقابل هم قرار میگیرن، کار نیک و کار درست در مقابل هم قرار میگیرن. اونجا هم تازه حرف اینه که از کار درست کوتاه نیای، حتی به خاطر کار نیک تمرکز کنی بر بهبودهای بلند مدت و سیستمی، بری دنبال حل مسائل به صورت زیربنایی، یه طوری که تعصب و بی‌عدالتی و اینها رو کمتر بکنه. این یعنی چی؟ یعنی پایبندی بی قید و شرط به شفافیت، به صداقت فکری، به آمادگی برای درگیر شدن با دیدگاه‌های مختلف و اینا واقعاً گفتنش راحت، تمه رو توی موقعیت می‌بینیم که چقدر سخته. باز یه مثال دیگه، شما مثلا ممکنه به عنوان یک حامی سلامت عمومی باشی و کمپین اجرای واکسن رو داری تلاش میکنی براش، میخوای آدما رو قانع کنی واکسن بزنن. وقتی میگیم طرز تفکر پیشاهنگی یعنی این که شما نباید ریسک های واکسن رو حاشا کنی و نباید در فواید واکسن زدن اغراق بکنی. این چیزی بود که برای خود من تجربه خیلی عجیبی بود زمان کووید. من الان که نگاه میکنم حامیان واکسن، نهادهای بهداشتی سلامتی دولتی، دولت‌های بزرگ، در هر دو مورد از این مسیر منحرف شدن. به نظر من هم ریسک های واقعیش رو حاشا کردن و هم در فوایدش اغراق کردن. با نیت خوبم این کار کردن، برای اینکه کار خوب رو بکنن این کار کردن، ولی کار نادرست رو کردن. در کوتاه مدت به نتیجه خوب رسیدن، آدمای خیلی زیادی واکسن زدن و احتمالاً جانهای خیلی زیادی نجات پیدا کردن و مشکل سریعتر حل شد، ولی در دراز مدت اعتماد به نهادهایی کم شد که به نظر من هزینه‌اش رو جامعه بشری تا مدت‌ها خواهد پرداخت. این از اون جاهایی که به نظرم سخت میشه. من اینطوری فکر میکنم. من فکر میکنم که این عدول از طرز فکر پیشاهنگی بود و هل دادن به یک سمتی بود با سفت کردن روی نتیجه گیری و حالا ما هزینه‌هاش رو در بلند مدت خواهیم پرداخت، به خاطر اینکه اصلا در دنیایی که اطلاعات نادرست همیشه هست و همش هم زیادتر میشه و اینها و تعصبم به نظر میرسه کمتر از گذشته نیست اگر بیشتر نباشه، ما باید خیلی بیشتر خودمون رو پایبند به طرز فکر پیشاهنگ بکنیم، به تجزیه تحلیل عینی بکنیم و منطقاً و اخلاقاً خودمون رو به این پایبند بدونیم. یه مثال تاریخی دیگه بزنم ویدیو رو ببندم. این یه خورده مثال متفاوت، مثال از تاریخ آمریکاست. اینم باز نشون میده که طرز فکر پیشاهنگی چطوری گاهی وقتا راه حل‌هایی جلوت میذاره که میتونه یه گره باز نشدنی رو باز کنه. زمان جنگ داخلی، زمان تصمیم گیری ابراهام لینکلن درباره بردهداری، خیلی فشار بود روی لینکلن از جناح‌های مختلف درباره مسئله بردهداری. آدمایی بودن که خب خیلی طرفدار بودن که بردهداری لغو بشه، همه برده‌ها آزاد بشن، و از اون طرف دیگرانی بودن حتی توی دولت که بردهداری براشون مسئله اصلی نبود. مسئله مهمتر حفظ اتحادیه بود، حفظ کشور آمریکا فکر کن، یعنی و حفظ کشور به هر قیمتی، یعنی حتی اگر شده به معنی سازش، به قیمت سازش سر مسئله بردهداری، مصالحه کردن. بردهداری براشون موضوع اصلی نبود، یه چیز قابل مصالحه بود. بعضی وقت ما با اشتباه فکر میکنیم جنگ داخلی سر بردهداری بود، نبود. یه جورایی شد سر بردهداری، از جمله به خاطر حرکتی که لینکلن کرد و یه نمونه‌ای بود از این طرز فکر پیشاهنگی در عمل. با یک رویکرد خیلی متوازنی نزدیک شدی، رویکرد دقیقی
نزدیک شد به مسئله بردهداری. به جای اینکه یک موضع سخت ایدئولوژیک و سفت بگیره، اومد شرایط و شواهد و اینا رو بررسی کرد، واقعیت‌های موجود رو نگاه کرد، بر اساس اون تصمیم گیری کرد. هدف لینکلن حفظ اتحادیه بود، منتها آماده بود که استراتژیش رو تغییر بده، استراتژیش رو تنظیم بکنه، زمانبندی رو نگاه بکنه، ببینی که این اعلامیه رو جنگ چه اثری داره، افکار عمومی چطوریه، روابط بین‌المللی چطوره، این حرفا. بعدن هم که اعلامیه آزادی رو داد، به عنوان یک حرکت اخلاقی نداد لینکلن، به عنوان یک حرکت در جنگ داد. اصلا به این خاطرم ایشون مثال میزنه نویسنده، این حرکت رو میاره توی طرز فکر پیشاهنگی و اینا، میگه همه چی رو ارزیابی کرد و اینا و شواهد رو هم ارزیابی کرد، چطوری میشه کنفدراسیون رو تضعیف کرد، چطوری میشه به عنوان یک اقدام جنگی، یک اقدام در جنگ، حمایت این ایالت‌های مرزی رو حفظ کرد. یه کاری کرد که با شمالی‌های میانه رو اختلاف ایجاد نشه و بر پایه اطلاعات و شواهدی که میتونستن جمع کنن اومد اعلامیه رو صادر کرد. یعنی چی بر پایه شواهد؟ یعنی یه طوری صادر کرد، یه وقتی صادر کرد که اقتصاد کنفدراسیون ضعیف بشه، سیاه‌پوستا بیان به ارتش اتحادیه بپیوندن و ارتش اینها رو تقویت کنن. آماده هم بود که موضعش رو بر اساس شرایط عوض بکنه، آزادی رو به تدریج اجرا بکنه، یعنی انعطاف پذیر بود، با اطلاعات جدید خودش رو تطبیق میداد. تأثیر بین المللی این اعلامیه آزادی رو هم در نظر گرفت، جنگ رو تبدیل کرد به یک مبارزه علیه بردهداری. اینطوری تونست حمایت کشورهای اروپایی مثل بریتانیا و فرانسه و اینا رو هم از کنفدراسیون خیلی کم بکنه. میگه این تغییر استراتژیک یک نشون میده که چه ذهنیت پیشاهنگی لینکلن داشت، هم همه ابعاد مسئله رو اومد بررسی کرد، بر اساسش تصمیم گرفت و هم انعطاف پذیری داشت برای تغییر نظر خودش در طول این داستان. موضع سفت اخلاقی نشسته بود از اول تا آخر و این میگه نشونمون میده که چطوری طرز فکر پیشاهنگی میتونه موفقیت‌های استراتژیک و اخلاقی در دراز مدت هم بهمون بده، اگر مبتنی بر شواهد و عملگرایی و انعطاف پذیری و اینها باشه. به نظر من دونستن این چیزها و فکر کردن بهشون خیلی مهمه. حالا معمولا اپروچ ما به این داستانا اینه که برای توسعه فردی و به عنوان استفاده در زندگی شخصی و زندگی حرفه‌ای و بهتر فکر کردن و اینا بهشون فکر میکنیم و این کتابا رو میخونیم. الان من اینطوری فکر میکنم که برای تاریخ خوندن هم لازمه، یعنی اینطوری تاریخ رو هم بهتر میتونیم بهش نگاه کنیم، تصمیم‌های گذشته رو اینطوری بهتر میتونیم ارزیابی کنیم و بهتر میتونیم آماده بشیم برای تصمیم‌های مهم آینده. خلاصه کتابی رو که ایده اصلی این ویدیو مال اون بود، ذهن پیشاهنگ، اسکاوت مایندست، خلاصه شما توی پادکست بی پلاس تعریف کردیم. پیشنهاد میکنم اگه اونم نشنیدید توی اپلیکیشن های پادکست گوگل کنید یا بگردید پیدا کنید پادکست بی پلاس رو، ذهنیت پیشاهنگ، ذهن پیشاهنگ، و خلاصش رو اونجا هم بشنوید. دم شما گرم.